فوتوفن خورش آلو اسفناج خوشمزه و جا افتاده رو یاد بگیر. با اکوکوک همراه باشید. کف قابلمه مقداری روغن بریزید و یه پیاز بزرگ و نگینی کنید. داخلش تفت بدید تا سبک و طلایی بشه. 250 گرم گوشت گوسفندی تفت بدید تا تغییر رنگ بده. زردچوبه، فلفل سیاه، فلفل قرمز، ادویه کاری و دارچین، هر کدام یه قاشق چایخوری. 4 لیوان آب بریزید و 2 ساعت زمان بدید تا پخته بشه. « 500 گرم اسفناج رو خرد کنید و داخل تابه تفت بدید تا آبش گرفته بشه. کمی روغن بریزید و خوب سرخش کنید تا رنگش تیره شه. بعداً به قابلمه گوشت اضافه کنید. برای اینکه کانالمون رو گم نکنی و از آموزش‌های جدیدمون خبردار بشی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. بعد 40 دقیقه حدود 12 عدد آلو بخارای شسته شده، مقداری نمک و یه قاشق غذاخوری رو به انار اضافه کنید و بذارید خورش قشنگ جا بیفته. حتما با این روش یک بار امتحان کنید. مطمئنم عاشقش میشید. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.